ببخشید برای نفی خواطر شیطانی باید چه کرد؟ در نماز باید ملتفت باشد که خواطر شیطانی کار نکنه، سایر اعمال تابع نماز میشه. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله لا اله این که حضرت آقای قاضی میفرمودن هر کس نماز اول وقت بخونه به مقام میرسه، آیا نماز با حضور قلب مرادشون بوده یا نه؟ اگه به نماز رو سوال میکنن که چجوری بخونه نماز رو، به چه سببی بخونه نماز کامل را؟ این که چیزی به دست نداد که وقتی چیزی به دست میداد که میگه مطلق نماز را کسی مقید باشد در اول وقت به نماز عالی میرسه خودش تکویناً، شیئا فشیئا، روز به روز میره بالاتر. كذلك الله ربي واجعل المؤمنين سالمين بطاعة في عافية اللهم صل على وعدله تفرج واخذل بأهلك الصاعة يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم مدنا وجميع المؤمنين. به مقام مخلصین چه اعمالی و انجام داد؟ رسیدن به مقام مخلصین چه اعمالی لازم انجام بدهد؟ عمل مخلصین را. عمل مخلصین چیه؟ ولی تا اخلاص از طرف ما نباشد، اخلاص از طرف اونی که طالب اخلاص است نیست که اون به حسب صورت دارمدار این است که ما اختیار بکنیم عبودیت خالصه را یا اختیار نکنیم عبودیت خالصه را. ما تا اخلاص نکنیم او آثار اخلاص خودش را که مخلص بودن ماست ترتیب نمیدن. الله یا هادی. یه مقدار لطف کنید فاصله بگیرید، پاشون خواب رفته. آقا جان آهسته پاشون خواب رفته. باشه یا حالی در ببندید در یه لحظه سلام مریضه اللهم عافیه بحد مسلم جعفر سلام الله